بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه‌ای که در خدمتتان هستیم در ارتباط با شناخت، کاربرد و تنظیمات صحی کمباین برداشت محصولات. لازم می‌دونم من یک تاریخچه‌ای در مورد کمباین خدمتتون ارائه بدم. همونطوری که می‌دونید از زمانهای قدیم انسان با ابزاری به اسم داس کار برداشت و درو کردن رو شروع کرده که این به سال 1800 میلادی برمیگرده و تا قبل از ساخت و اختراع کوبنده گراند هوک این محصول درو شده رو در کرمانشاه جمع‌آوری می‌کردند و توسط تعدادی دام با حرکت دورانی روی این محصول عمل کوبش رو انجام می‌دادند که بعد از این مرحله با استفاده از در معرض قرار دادن محصول کوبیده شده دانه ها رو از کاوکوله چکار میکردن؟ جدا میکردن و بعد از این دروگرهایی ساخته شد که توسط انسان هم میشد، ماشین برداشت دستی ریپر و دروگرهایی با نیروی کششی دام و بعد از اون کمباین هایی ساخته شد که کلیه عملیات رو انجام میداد. فقط نیروی محرکه این کمباین ها نیروی کششی چه بود؟ دام بود. و الان امروزه ما به کمباین هایی میرسیم که این کمباین های مدرن و پیشرفته ای هستند که خود این کمباین ها روی خودشون موتور دارن و به این کمباین های خودگردان میگن، از آنجا که موتور دارن. پس ما برداشت با دست، جمع آوری و انتقال محصول به کرمانشاه، کوبیدن محصول در کرمانشاه، در معرض باد قرار دادن محصول کوبیده شده و جدا کردن دانه از آن رو، این روش برداشت سنتی و تقریبا نیمه مکانیزه است که در زمانهای قدیم انجام میدادند. منتها تعریف کمباین، لغت کمباین از کمبینیشن یا ترکیب کردن و چند عمل را با هم انجام دادن میگن. شما وقتی که اسم از کمباین میبرن ذهنتون روی کمباین برداشت محصول نره. هر وسیله‌ای که چند کار رو برای ما انجام میده بهش میگن چه؟ کمباین. کمباینی که ما ازش استفاده میکنیم و محصول رو باش برداشت میکنیم بهش میگن کمباین برداشت چه؟ برداشت خلاط. از آنجا که در کمباین هایی که ما داریم، در این ماشین برداشتی که ما داریم، عمل درو، کوبش و تمیزش و جدایش همزمان با همدیگه انجام میده. این ماشینی که این کارها رو انجام میده اسمشو گذاشتن کمباین برداشت چه؟ محصول.